چی میشه که یه کتاب ترند میشه؟ این احتمالاً مهمترین سوال شماست در نشر نوین. خیلی‌ها میگن که کتاب توسعه فردی کتاب زرده، ولی واقعا اینجوری نیست. یعنی خیلی وسیعه و خیلی موضوعات خیلی عمیق و علمی توش هست که تو دسته توسعه فردی قرار میگیره ولی اصلا زرد نیست. هیچ وقت این دغدغه رو داشتید که چند درصد از خریده شدن‌ها به خوانده شدن‌ها بدل میشه یا نه؟ توی نشر یه سری کتاب‌ها قراره که کمک کنن که تو یه سری کتابای دیگر هم بیاری و بچرخه. اگه این تعادل به هم بخوره مشکل ایجاد میکنه. من الان اگه اونجا بودم قطعا ولش میکردم، ولی اون موقع اصلا خیلی برام مهم نبود. واقعا دلیل عاقلانه‌ای براش ندارم. بخشی از کتابی که ما انتخاب میکنیم اولین دلیلش اینه که من دوست دارم این کتابو بخونم. ما خودمون رو همراه مخاطب میدونیم، نه کسی که چیزی بلده و میخواد یاد بده. ما یه دوستیم که شاید یکی دوتا کتاب بیشتر خونده فقط. من 2.5 سال پیش با حامد کنی نشر روزبهان حرف زدم توی کارگاه و موضوع و عنوان اپیزودمون این بود که آیا مردم کتاب نمیخوانند و حامد مفصلا توضیح داد که نه، این گونه نیست. پاشنه در واقع توضیحش و توجیهش همین بود که نرخ فروش کتاب نشان دهنده اینه که نه، مردم رغبت دارن به کتاب و حالا یه دست اندازایی داشت، عمدتاً هم روی دسترسی به کتاب تأکید داشت. الان اوضاع چجوریه؟ یعنی پاسخ شما به این سوال چیه؟ منم راستش موافق نیستم که مردم کتاب نمیخونن، حتی در شرایط فعلی که تورم کتاب بسیار بالاتر از تورم جامعه است و دغدغه ها خیلی بیشتر شده. کتاب و چه میدونم ادبیات و توسعه فردی و اینا شاید دیگه دغدغه انوم باشه الان واقعا، ولی در همین شرایط هم نه، مردم کتاب میخونن. مشکلاتی که قطعا هست خیلیه، ولی نمیشه ربطش داد که مردم کتاب نمیخونن. اصلا اینجوری نیست به نظرم. حتی من واقعا تعجبم میکردم، به بچه ها میگفتم این مثلا روند جامعه رو ببینید، روند اقتصادی، اجتماعی، دغدغه همه اینا رو ببینید، روند فروشمون هم ببینید. یعنی من خیلی جاها منتظر یه افت شدید بودم ولی اتفاق نمی افتاد. یعنی میتونم دمشون گرم مردم واقعا. به موافقی که بین خریدن و خواندن یک فاصله ای هست یا اصلا دو تا کانسپت جداییه؟ قطعا. با ابزارهایی که شما دارید، یعنی به عنوان نشری که فکر میکنم یه خورده تکی‌تر از باقی نشرها یا حداقل جزء نشرهایی هستید که تک براتون عنصر یا پایگاه مهمیه، هیچ وقت این دغدغه رو داشتید که چند درصد از خریده شدن‌ها به خوانده شدن‌ها بدل میشه یا نه؟ اصلا ابزاری برای محاسبهش داشتی؟ دقیقاً این یه دغدغه خیلی بجایه، ولی سنجشش اصلا کار راحتی نیست. ما یه سری کارا داریم سمت سایت و باشگاه مشتریان انجام میدیم که به این جواب برسیم، ولی نه، جواب دقیقی براش نداریم. و تخمین چطور؟ تخمین آخه خیلی حدسیه. فکر کنم گفتنش خیلی کمکی نکنه. من از اونجایی که روی در واقع کتابخوان‌ها مثل فیدیبو شما حضور خیلی پررنگی داری، فکر کردم شاید مثلا یه شکلی از آمار بینتون رد و بدل بشه که مثلا از ایکس نفری که میخرن تا کجاشو چند درصد دارین از این طور چیزا؟ یه فیدیبو تاقچه طرح بی‌نهایتی دارن که کتاب اونجاست و شما اشتراک میخرید و به همه کتاب دسترسی دارید. ما سر مسائل کپی رایت و یه سری مسائل دیگه تا الان خیلی نتونستیم از این طرح تو این طرح‌ها مشارکت کنیم. اونجا مشخص میشه که مثلا توی گزارش هست که یک کتاب مثلا 100 تا فروش داشته و توی طرح بی‌نهایت هم مثلا 100 ساعت مطالعه شده. اون هم مطالعه نیست، بودن توی کتابخونه کاربره. یعنی شما مثلا امروز ادش کردید تا آخر هفته دیگه هست. آها. و حالا اینکه یعنی اونم تایم آن اسکرین رو محاسبه نمیکنه؟ من فقط اد بکنم تو کتابخونه. ما دیتاشو نداریم، شاید خودشون داشته باشن. به نظرت اساسا کلا سوال مهمیه؟ آره. یعنی اینکه چند درصد چرا مهمه از منظر یک ناشر؟ ببینید، ما برای زنده موندن نیاز به فروش داریم و خب درآمد و فروش و سود و اینا اینجا خیلی مهمه و اینو داریم کاملا و دنبالش هستیم. از نظر اینکه کتاب هامون چقدر اثرگذاره، به چه سمتی داره میره، کدوم سبدمون رو غنی‌تر کنیم، کدوم سبد رو کم کنیم، اونجا این قضیه مهم میشه که حالا چقدر خوندن، چقدر خونده شد، چقدر بازخورد داشت و بازخورد گرفتیم. اونجا این خیلی تاثیر داره.
ولی توی و فکر میکنم که عوامل دیگری هم مهمه دیگه. یعنی مثلا من خب حالا نمیدونم از ابتداش بود نه، خیلی ساله که کتاب‌های نشر نوین رو من دنبال میکنم، شاید همشو نخونم. احساس میکنم که یه پلنی داره برای انتخاب عناوین تازه که خیلی هم این شکلی نیست که من برم ببینم مثلا تاپ سلر آمازون چیه اونا رو الزاما ترجمه کنم. خیلی از ناشرا الان اینه دیگه، رفتارشون در واقع این شکلیه. ولی شما تک و توک ناشرانی رو حتی معرفی کردید به در واقع میشه گفت بازار ما. این نشون میده که یه پلنی اون پشت داره کار میکنه. از اون سواله میخواستم یه جورایی برسم به این که معیارها و مترو مبانی که برای انتخاب اثر، چون شما هم تا جایی که من حداقل دیدم صرفا رو ترجمه متمرکزید و تألیف ندیدم بین آثارتون، چیه سازوکار چجوریه؟ ببینید پشت این قضیه یه بحث اینه که ما یه دسته‌بندی از محتوا داریم که چه کتابایی رو داریم، چه موضوعاتی رو رفتیم، چه موضوعاتی رو دوست داریم نرفتیم هنوز و اینا توی در واقع اون چارچوب اصلی تصمیم گیریمون اینا هست. بعد که میایم توی تصمیم گیری یه سری معیارا مهمن. یکی این که احتمال این کتاب چقدر میفروشه، یعنی از دید این که خب ما این کتاب رو چقدر میتونیم بفروشیم، چقدر برای ما درآمدزایی خواهد داشت یا نه. چون کتاب هزینه تولیدش زیاده و مثلا اگه تا یه چاپی بیشتر نره میشه گفت اون کتاب هزینه خودش هم در نیاورده. اینا مهمه. اون قسمت شاید بگم دلیه کار اونجا میشه که یه سری چیزایی رو دوست داریم و میدونیم پرفروش نمیشه ولی دلمون میخواد توی سبدمون باشه. حالا این دوست داریم چند تا علت میتونه داشته باشه. یکی این که فکر میکنیم مفیده، فکر میکنیم لازمه، یعنی کمک میکنه به خودمون و به امثال خودمون. یکیش اینه که مثلا کتاب علمیه و خیلی مفیده ولی فروش نخواهد داشت. مثلا ما کتاب رفتار ساپولسکی رو با این ایده انتخاب کردیم. این کتاب قطعا هزینه‌اش در نخواهد بود ولی بسیار دوستش داشتیم، بسیار روش مانور دادیم. این اون قسمتی بود که انگار ما دوست داریم اون محتوا رو داشته باشیم. ولی در کنارش هم فقط یه نشر اصلا نمیتونه اونجوری فکر کنه، باید به این فکر کنه که خب من یه کتابی هم میخوام داشته باشم که حتما باید مثلا n تا چاپ بفروشه. حالا اونجا هم باز حق انتخاب داری، یا میتونی یه کتاب مثلا خیلی بازاری انتخاب کنی یا نه یه کتاب علمی تر انتخاب کنی ولی میدونی که خب به اون تعداد چاپی که میخوای میرسه. انگار که توی نشر یه سری کتاب ها قراره که کمک کنن که تو یه سری کتابای دیگر هم بیاری و چرخت و لنگ نمونی. و اگه این تعادل به هم بخوره مشکل ایجاد میکنه. اگه فقط بچسبیم سمت بازار خب چیزی رو که دوست داریم از دست میدیم یا اون ویژنی که برای خودمون داریم و بهش نمیرسیم. اگه بچسبیم فقط به اینا قطعا سر چند سال ورشکست میشیم و باید جمع کنیم. یعنی باید یه تعادلی بین این بخش. من با سال قبلا دوره بپرسم، فکر میکنم یک سازوکار، یه پروسسی میخواد. خب یعنی یه فرایندی داره قصه. این فراینده یک چیز مکتوب مشخص عینیه یا اینکه نه خیلی چون چگالی تعداد کلمه دوست داریم توی توضیح قبلی تو پررنگ‌تر بود راستش، ولی فکر نمی کنم خیلی هم دلی باشه قصه. یعنی اون نظام فکری هم هست. قطعا. ما همون در واقع اگه بگم پلن محتوایی که داریم و اون سبدی که توی ذهنمون چیدیم که حالا میخوایم به سمتش بریم و الان چند درصد تکمیل شده و نشده، اون بر اساس همه این دغدغه‌هایی که گفتم بهش فکر میشه. بعد ممکنه مثلا ما سال دیگه بگیم که 2 تا دسته دیگه میخوایم اضافه کنیم به اینا، یا مثلا 2 تا دسته دیگه کافیه دیگه، تو این 2 تا دسته دیگه نمیخوایم کتاب اضافه کنیم. یعنی به قول شما اصلا دلیه اونجوری نیست. یعنی یه برنامه پشتشه که این برنامه مبتنی بر همین چیزا، دغدغه‌ها و خواسته‌هایی که داریم و نیازی که تو بازار حس میکنیم، نیازی که خودمون حس میکنیم. خودمون به معنی این که خودمون الان فکر میکنیم که نیاز داریم اینو بخونیم و در نتیجه این یکم شاید ربط پیدا میکنه به یکی دیگه از موضوعاتی که ما خودمون رو چجوری میبینیم یا هدفمون از نشر و این کار چیه. کلا هدفتون از نشر و این کار چیه؟ میخواید یکم بریم عقب‌تر؟ ببین ما یکم بازم بریم عقب‌تر، چون فکر می‌کنم کمک میکنه. اصلا اگه بگم چجوری نشر راه افتاد، اصلا چی شد که نشر زدیم. آره اصلا اینو خواستم بخوام جلوتر برسم بهش که آدمی که مهندسی هوافضا خونده بعد مثلا مارکتینگ میخونه بعد نشر چی، چون فکر کنم اولین تجربه حداقل
به فراخور اونچه که در لینکدین میشه دید، دومین تجربه کاری تو تأسیس نشر نوینه. حالا شاید یه چیزی این وسط داشت باشه، این واسه خودم خیلی جالب. درست. آره. خب من مهندسی خوندم و همون خیلی سریع فهمیدم که خوشم نمیاد و مثل همه مهندسی که پشیمون میشن MBA را در روه. خب من حالا اینو تموم میکنم و در میرم ازش. رفتم MBA و فضای MBA هم اینجوری، حالا اون موقع حداقل اینجوری بود که ما میخوایم کسب و کار خودمون رو بندازیم و ما کارآفرینیم و اینا، که الان من با تجربه و سن الانم میگم اصلا این چیز خوبی نیست واقعا یکی از دانشگاه میاد کار را بندازه. من اون موقع توی همون بر هم دقیقاً تو سیب جم کار میکردم. خب سیب جم هم خیلی استارتاپی بود و همه طرف حسابمون که اپ دیولپ میکردن به جز بانک‌ها و اینا، همین فاز خودمون بودن، همه اومده بودن یه حرکتی بزنن به قولی، فکر کردن که خب الان وقت یه کار خوب کردن، یه کار خفن کردن. یعنی تا یه حدی من اینجوری همون موقع آشنا میشدم با این قضیه. فاز نشر نوین من واقعا آخه میدونی دوتا کلمه استارتاپ و نشر نمیچسبن، یعنی خیلی دورن و چسبوندن اینا یه کار خیلی پرزحمت و احتمالا نشدنیه. منم اصلا دنبال نشر نبودم واقعا. کلا فضاش اینجوری بود که چجوریه که یه سری پلتفرم‌ها دارن از محتوا پول در میارن و خب یوتیوب داره با ویدیو کار میکنه، یکی دیگه داره رو صدا کار میکنه، بیا ما رو متن کار کنیم. بعد ایده این بود که ما بیایم محتوای رایگان بدیم، مخاطب بگیریم و از این ور یه سری اسپانسر و حامی بگیریم. یعنی بیزینس پلن اینجوری بود که محتوای رایگان به مخاطب بدیم، مخاطب بگیریم، با داشتن مخاطب اسپانسر و حامی بگیریم و کارو پیش ببریم. خودم فکر می‌کردم که خب این خیلی خوبه، خیلی خفن، خیلی جواب میده. محتوای رایگان حتما مخاطب داره، وقتی مخاطب داری حتما پس این ور پلتفرمت هم کار میکنه. بعد محتوا هم یعنی اینجوری بود که حالا خب کتاب‌های کوچیک، مجله، اینجوری کار کنیم. من یه ذره دوست داشتم محتوا خیلی خفن‌تر باشه. مثلا رفتیم مجله هاروارد رو ترجمه کردیم، کتاب قدرت عادت ترجمه کردیم، کتابایی که مثلا همون موقع پرفروشه نیویورک تایمز بودن، خیلی جدید بودن و اینا رایگان. مجله هاروارد یادمه که یه مقطعی فروشی هم شد، نه اشتباه می‌کنم؟ اوایل کلا اینجوری بود که ایده کلا رایگان بود و فکر می‌کنم تا حدود 1.5 سال 2 سال همه چی واقعا رایگان بود. لوگوی نشر نوین هم اگه ببینید یه کتابه که گوشش حالت دیجیتالی پیکسل جدا شده، یعنی می‌خواستیم یه ارتباطی بین اینا ایجاد کنیم. یعنی همون فازه این که میگم ما از دانشگاه اومدیم کار را بندازیم، اینجوری بود که اصلا هیچی نمی‌شناختم، نه اینکه حالا تو هاروارد می‌خوای کار کنی اصلا فضاش تو ایران چیه، کی رفته سمتش، هیچی مطلقاً راش بندازیم ولش بعد تو یعنی تمام مسیر اینجوری بوده ها. تمام مسیر اینجوری بوده که یه چیزی رو راه انداختیم، آزمون و خطا به نوعی، کاملا آزمون و خطایی. و این داستان محتوای رایگان ما خیلی هم خوب پیش رفتیم. یعنی فکر میکنم در حدود 1.5 سال ما 37-8 هزار تا مخاطب داشتیم، چون رایگان بود دیگه. مجله هاروارد رایگان، قدرت عادت رایگان، کتاب‌های پرطرفدار. این سمت کاملا داشت پیش میرفت. مخاطب میومد تو سایت، ایمیلشو میزد، لینک دانلود میگرفت، محصول میگرفت و میرفت. بعد ما اینو دستمون میگرفتیم میرفتیم این سمت پلتفرم، آقا چه خبر، ما هم چیزی داریم، شما کی، چی میگی؟ ما داشتیم توی فضایی میخواستیم تبلیغات بگیریم که اسمن دیجیتال بود ولی در عمل انگار آفلاین بود. یعنی تبلیغ قرار بود آفلاین باشه. به خاطر همین نتونستیم، یعنی نشد، واقعا نشد. یعنی هر چقدر تلاش کردیم و اینا نشد. این بین یه بار یه آقای زنگ زد گفت که آقا من این قدرت عادتتون فایلشون رو گرفتم ولی ما کاغذی میخونیم، برای شرکتمون میخوایم، میشه ما یه 20 تا چاپ کنید به ما بدید؟ من گفتم خب باشه. 20 تا چاپ دیجیتال زدیم براشون فرستادیم و این اولین پولی بود که اومد تو نشر نوین. با قبلش منابعش از کجا تامین می‌کردی؟ کار می‌کردم و سلف فاند خودت. یعنی خیلی هم چیز دیگه با بی پولی. خب همینجوری پیش می‌رفتیم در حدی که
من یه دوره دیگه و 1-2 سال بعدش دوباره رفتم یه جا کارمندی و یه 7-8 ماه هم کار کردم و دلیلش هم بود که واقعا دیگه هیچ پول نداشتیم دیگه. یعنی نه برای خودم زندگی نه برای نشون. دوباره یه 7-8 ماه رفتم کارمندی، یکم جون گرفت، اینورم یکم باز به درآمد بهتری رسید، برگشتم. ببین چی منجر به این میشد که تو این اینوستر رو بکنی؟ یه محرکی میخواد دیگه، یه ویژنی میخواد که تو بگی که خیلی خوب من میرم اینجا دیگه کار میکنم، یه بخش از اون درآمده که احتمالاً بخش مهم میشن بوده رو میارم میریزم این تو وضعیتی که بیزینس مدل هم نشون داده که خیلی هم داره کار نمیکنه. آره دقیقاً کار نمیکنه. الان اگه یعنی من الان اگه اونجا بودم قطعاً ولش میکردم قطعاً، ولی اون موقع اصلا شاید زندگی شاید خودم اینا جوری بود که خیلی برام مهم نبود. داشتم نمیدونم واقعا دلیل عاقلانه‌ای براش ندارم که چرا همچی فکری میکردم. مرسی، خیلی ممنونم از صداقتت، چون منم اینو تجربه کردم واقعیتش. حالا ادامه بدیم. تو دیگه مثلا بعد مثلا این واقعیت نه من یک ویژنی داشتم میدونستم. واقعا نمیدونستم یه ماه بعد میگم اصلا حتی اینجایی که الان نشر نوین هست همین هی سعی و خطاها و به دیوار خوردن ها و جواب ندادن ها بود که هی خب این نشد، حالا یکم اینجاش تغییر بدم، این کارو بکنیم، این بریم این سمتی. و الان یهو چشم باز کردم من یه ناشر سنتی هم دارم، کتاب چاپ میکنم، دارم پخش میکنم و اینجوری بود دیگه. ولی من یه حدسی دارم، یه قضاوتی دارم که به قول تو اون چه که داشته تست و ترای میشده بیزنس مدل بوده، سازوکارهای عملیاتی بوده و یه چیزی، ولی اون چیزی که تو رو نگه می‌داشته تو این فضا احتمالاً جنس فعالیت برای سطحی از مطلوبیت رو داشته میساخت، یعنی اون بوده که نه واقعا اون دوره‌ها که اوایل کار بود و بخش زیادی از کارا رو خودم میکردم، یا ترجمه یا پیگیری ترجمه، ویراستاری، حتی بعضا طرح جلدایی که الان نگاه میکنم میگم واقعا چجوری رود شد اینو با این جلد چاپ کنی. همه این کارا رو انجام میدادم و خود این کاره برام خیلی لذت بخش بود. این سر و کله زدن با محتوا و اینا برای خودم خیلی آموزنده بود و این پروسه اصلا فکر میکنم دیگه باعث شد که به اون سمت بیزینسی و درآمدش و آیا جواب میده آیا جواب نمیده اصلا دیگه فکر نمیکنم. یعنی شاید عاقلانه نیست واقعا، ولی اینجوری بود که انگار فقط به کار فکر میکردم، نه به این که حالا آیندهش چیه، اصلا جواب میده اصلا نمیده. و همینجور خورد رفت جلو. کم کم هی اون ساید دیجیتالی و پلتفرمی و اینا کلن هی رنگشو دست داد تا و دیدیم خب بازار انگار کتاب میخواد، انگار مخاطب بهتر پول میده برای محتوا. و یه چیز دیگه هم، یه چالش دیگه هم که داشتیم، مخاطب برای محتوای رایگان انگار ارزش قائل نمیشد. یعنی اون موقع ما بازخورد اینو میگرفتیم که آقا 35,000 نفر این شماره مجله رو گرفتن، خیلی من الان میگم که این عدد خیلی بالاست، همین الان رسیدن بهش خیلی کار سختیه. منتها چون محتوا رایگان بود، به قول شما جوش بود، مثلا رسانه ها خیلی کمک میکردن، هول میدادن، خب یه محتوای با ارزش رایگانش که هیچی نخواسته، اونا هم میرفتن شیر میکردن. ما با اون ساعت به درآمد نمیرسیدیم. بعد کم کم و اون مخاطبا میدیدیم که چیز نمیکنن، انگار یه چیز تبلیغاتیه، رایگانه دیگه، چیه ارزش نداره که. و بازخوردایی که حالا میگرفتیم و اینا کم کم می‌رسیدیم که اگه طرف حتی 1000 تومن هم بده، اون 35,000 تا میشه 1000 نفر، ولی اون 1000 تا میخوننش دیگه. اون 35,000 تا که رایگان گرفتن نمیدونیم چند تاش میخوننش اصلا. همه این سعی و خطاهای به سمت این رفت که بگیم نه ما دیگه کلا اون فاز پلتفرم رو بیخیال میشیم، محتوا میفروشیم به کسی که میخواد. و محتوامون هم همه کتاب و مجله بود. مجله هاروارد هم یکی از عزیزترین محصولات نشر نوین برام بود از همون اول تا الان، ولی هیچ وقت خیلی اونجوری روش مانور ندادیم که حالا جاش بندازیم تو بازار بگیره اسم در کنه اینا، ولی همیشه بوده. یعنی همیشه پروسه تولیدش تو نشر نوین انجام میشده. احتمالاً این از اون پروژه هاست که پولیت توش در نمیاد ولی دلی داره اتفاق میفته. چون حالا خب الان حساسیت رو کیفیت و هم محتوا هم چاپ و اینا هم بیشتر شده، الان هزینه هاش هم بیشتر شده. اون موقع خیلی استارتاپی میرفتیم جلو، حالا اشکال نداره اینجاش نمیخونه اینجاش کم کیفیت اینا، ولی الان که دیگه میخوایم استاندارد بالایی داشته باشه و داره،
هزینه‌هاش هم بیشتر شده، ولی اینجوریه که انگار که مهم نیست. خود این کاره قطعاً که بیزینسش مهمه، جریان مالیش که قطعاً مهمه و باید باشه، یه بخشیش هم اینجوریه که ما این محتوا رو گفتم یه بخشی از کتابی که ما انتخاب میکنیم واقعا اینجوریه که من یا بقیه بچهای تیم که پیشنهاد میدن و انتخاب میکنیم اینجوریه که اولین دلیلی که میریم سراغش اینه که من دوست دارم این کتاب رو بخونم. من نوعی دوست دارم این کتاب رو بخونم. ما توی پلنی که حالا یعنی در واقع توی برندینگمون و توی تصویری که از خودمون داریم اینجوریه که ما خودمون رو همراه مخاطب میدونیم، نه کسی که چیزی بلده و میخواد یاد بده. ما یه خلاصه‌اش و دوستانه‌اش بین خودمون اینجوری میگیم که ما یه دوستیم که شاید یکی دوتا کتاب بیشتر خونده فقط، یعنی حسمون به مخاطبمون اینه و همیشه دوست داشتیم که همین حس رو منتقل کنیم و یه سری از انتخابا همونه. در چه وقتی که حس میکنیم که خب من نوعی دوست دارم این کتاب بخونم یا حس میکنم این کتاب برای من نوعی مفیده، پس احساس میکنم برای جامعه دوستام که حالا به گستره مخاطبامون هم هست مفید خواهد بود. لزوما حدس درستی نیست ولی کمک میکنه بهم. من نشر نوین رو اگر که بخوام مثلا معرفی کنم میگم ناشر کتاب‌های توسعه فردی و روانشناسی رو خیلی کوچیک‌تر می‌نویسم. کتاب‌های کسب و کاری رو یه خورده به نظرم، یعنی کسب و کار تو ذهن من کتابایی که پیور در مورد استراتژی حرف میزنن، پیور در مورد مارکتینگ حرف میزنن، اونا رو من میذارم توی در واقع توسعه افرادی برای کسب و کار. شاید اینجوری باشه. و حوزه توسعه فردی حوزه خیلی گله‌گشادیه دیگه و راستش رو بخوای حالا من کار آماری که نکردم ولی حداقل اونجا که به چشم میبینم توی کتاب فروشی ها، کتاب های زرد و بنجل و بفروش تو امان چگالیش با یک فاصله خیلی زیادی بیشتر از کتابایی که توی همین کاتگوری قرار میگیرن ولی واقعا ارزش خوندن دارن، میدونی؟ و مرزه هم یه جاهای خیلی مرز باریکیه، میدونی چی میگم؟ یعنی مثلا ما ناشری داریم که کتاب خوب نویسنده‌ای داریم که به زعم من کتاب خوب داره، کتاب بدم داره، کتاب بازاری و بنجل داره، کتاب به درد بخورم داره. سال اولی هم برای بار آخر میپرسم. من فکر میکنم که نوین توی این سالها من کتاب زرد ندیدم ازش، اگرم در آوردیم به چشم من در نیومده، فکرم نمیکنم راستش. و خیلی هم مستعد دیگه، یعنی خیلی مستعدید که بخواید این کارا رو بکنید، مرتکب بشید. اون عیاره یکی دو تا مصداقشو در آوردم. یکی اینش که خب من برای من مصطفی تروسکی خودم یک مترم، یه معیارم، ولی احتمالاً شما مثلا 50 تا کتاب میاد روی میز، از اون 50 تا 2 تاشو انتخاب میکنی دیگه. اون برام جالبه بدونم که اون 48 تایی که حذف میشن بر چه مبنای حذف میشن، اون دو تایی که میاد بالا اون گیت کیپر دقیقاً چه جوری داره کار میکنه. این دقیقاً توصیف که از دسته توسعه فردی کردی بسیار درسته و بسیار برای ما چالش زاست، چه توی انتخاب حدسم میزنم اگر که من بگم که شما ناشر توسعه فردی خیلی هم خوشحال نمیشید. نه ما خودمونم میگیم، ما الان خودمون میگیم که نشر نوین ناشر کتاب‌های توسعه فردی و کسب و کار و واقعا این دغدغه‌ای هم سمت انتخابش که خب حالا اونو حلش میکنیم و سمت مارکتش. اصلا اینجوریه که خیلی ها میگن که کتاب توسعه فردی کتاب زردن، یعنی اصلا اینا رو یک دست میبینن و شاید هم به قول شما به خاطر چگالی کتاباییه که تو اون دسته هست و شامل این توصیف زرد بودن میشه. ولی واقعا اینجوری نیست، یعنی خیلی وسیعه و خیلی موضوعات خیلی عمیق و علمی توش هست که تو دسته توسعه فردی قرار میگیره ولی اصلا زرد نیست. شاید یکی از کارهایی که توی انتخاب انجام میدیم اینه که خیلی با دست و دل بازی رد میکنیم کتابا رو. یکیش اینه، یعنی رد کردن کتاب خیلی آسونه و اینو زود انجام میدیم که هی به قول شما این 50 تا کم بشه و این حالات انتخاب هر چیز گزینه‌ها کمتر بشه خب راحت‌تر میشه و میشه وقت بیشتری براش گذاشت. یکی از چیزایی که خیلی بهمون کمک کرده و برامون معیار جدیه اینه که کتاب مرجعیت داشته باشه، کتاب بر اساس یه سری پژوهش‌های علمی باشه و نویسندش این کاره باشه، نه اینکه تجربه نگاری کنه، نه اینکه یه
یه کار خفنی کرده حالا بیاد کتابش کنه و بگیم اوکی. نظریه مبتنی بر هیچ نباشه. آفرین. یعنی تجربهش فقط اینکه خب حالا من یه تجربه خوبی دارم بیام یه کتاب بنویسم و نسخه بپیچم برای بقیه، جوابم میده، من نقد نمیکنم اون کتابا رو. چرا نقد نمیکنی؟ تو خیلی از مسائل که شرایط نزدیکه برای آدم‌ها مفیده. یه مصداق مثلا تو ذهنت هست بگی آقا این کتاب مبتنی بر کار پژوهشی معنادار و ساختارمند نیست و کتاب خوبیه. من ندارم راستش. کتاب آخه تعریف از کتاب خوب چیه؟ کتابی که مبتنی بر حقیقتی یک راهی پیش روی من بگذاره. یعنی من معتقدم که اینکه من بشینم یه جایی، حالا هر کی میخواد باشه، بیام بگم راه درست این است ولاغه و هیچ پرووی هم نیارم دیگه، خب دارم یک کار در واقع خیلی بی‌معنایی میکنم، حتی اگر که حرفی که دارم میزنم درست باشه. حتی یعنی ما اگر که یک کانسپت داریم به اسم علم، اینا واسه مثلا گلدون که درست نکردیم که گذاشتیم ازش استفاده بکنیم. واقعا مثلا جالبه، خودم تو مستاقی تو ذهنت داری، مثلا من کارهای مارکوم گلدول رو یه خورده نزدیک میبینم به این فضا، خب ولی ببین باز اونم حد اقلش اینه که ادای متدولوژی علمی رو یه جایی داره در میاره، یعنی یه بنیانهایی رو داره رعایت میکنه. یعنی من اون رو هم اتفاقا میگم مرزیه یه جایی دستش در میره، تو یه آثاری خیلی بیشتر در میره. حالا میخوام وارد مصادیقش بشم، ولی خیلی جای درستی. من راستش رو بخوای صادقانه در این باره که حرف نزده بودیم قبلش، صادقانه، ولی هی میخواستم به این نقطه برسم، هی پافشاری داشتم روی اینکه آقا چجوری انتخاب میکنی. میخواستم ببینم که ریشه داشتن اثر واقعا براتون به نظر مهمه. من ندیدم کتاب بی ریشه، کتاب سایکو رو جدیدن دیدم ترجمه کردی، خیلی برام عجیب و جالب بود تو، اما که خب اونم کتاب مهمیه، کتاب در واقع خیلی ساختارمند و روش شناسی شده پشتش. حالا واردش نمیخوام بشم. همین همین مسئله به نظرم خیلی از گزینه‌ها رو حذف میکنه، اینی که کتاب بر اساس پژوهش علمی باشه نه بر اساس تجربه یک فرد. خیلی آدم‌هایی هستن مثلا دچار یه حادثه‌ای شده یا توی بیزینسش دچار یه مشکلی شده و اینو یه جوری حلش کرده و خوب حلش کرده. به تجربه نگاری یه ژانر دیگه ها. من میام آقا تجربه زیسته خودم رو صادقانه بیان میکنم، میگم آقا من این مسئله رو داشتم، توی این موقعیت دارم حقیقتی که زیستم رو میام شرحش میدم، ولی نسخه دارم نمیپیچم. میدونی نمیگم هر روز صبح قرعه‌تو بخور حتما اتفاق خوبی میفته، حتی اگر این فکت درستی هم باشه. من میگم این گزاره های این چنینی، کتاب هایی با این روی کرد، یه جورایی میخوام چیز کنم، دارم یه نسخه میپیچم خودم ولی میخوام بگم کتابی که روش نداره، یعنی ساده ترینش اینه، کتابی که داره ادعای کار آموزشی میکنه. میدونی یه موقعی هست که توی رمان میگیری دستت میخونی، یه کتاب تجربه نگاری میگیری دستت، یه سری کتابایی که مثلا نشر اطراف در میاره من خیلی میپسندم، کتابای روایی تو حوزه کسب و کار، هیچ کدومشون عنوان و لیبل آموزش ندارن. میدونی چی میخوام بهت بگم؟ من دارم روایت میکنم یه چیزی رو. خب یه کتابی داره من در حباب استارتاپ، نمیدونم تبرقش کردی یا نه. ببین با این که تو میتونی یه چیزایی تو دلش برداری با خودت حمل کنی استفاده کنی توی کسب و کار، در جایش ننوشته من به تو نحوه نمیدونم مثلا جایابی یک کپی رایتر در یک استارتاپ رو میدهم. میدونی چی میگم؟ ببخشید من خیلی گوزه میکنم. نه خواهش می‌کنم. این واقعا یه طیف خیلی وسیعه و نمیشه خیلی هم مرز بندیش کرد. به قول شما یه سری تجربه نگاری ها اتفاقا خیلی مفیدن و من میگم مثلا نمیتونیم بگیم این کتاب ها بدن یا مضرن. ممکنه یکی توی شرایط مشابه خیلی استفاده خوبی از اون تجربه ببره، یا یه سری تجربه نگاری ها که اومده تاش نسخه هم پیچیده گفته اوکی این برای من جواب داد پس برای همتون جواب میده، بیاید این کارو بکنید. این اونورترش باز همین جوری، یعنی این طیف ته نداره واقعا. اینکه ناشر میخواد کجا وایسه یه سری تصمیمات کلیه دیگه. ما حالا اینم بگم ما که انتخاب اشتباه هم داشتیم، من کتابایی داشتیم که اصلا افتخار نمیکنم بهشون یا حذف شدن از پروسه کلا. اینجوری هم نبوده که همه تصمیمات و انتخابات درست بوده، نه اتفاقا خطاهای زیادی هم داشتیم و همونا هم شاید هی کمکمون کرده که به اینجا برسیم. ولی الان تو این برهه اینا مهمه که یه کتاب یه بیسی پشتش باشه، یه حرفی گفته باشه بر اساس یه سری به قول شما روش‌های علمی، یا نویسندش آدمیه که دیگه ما مطمئنیم به کارش، دیگه ما هر کتابی مثلا ما آدم گرانت هر کتابی بده ما کار میکنیم چون روشش رو دوست داریم، حرفایی که دغدغه‌هاش رو دوست داریم و به ما میخوره. آره واقعا موافقم.
اونم یه جایی چیزایی در میارم. آره. اونم یه اونم جاهایی میشه گفت که اصلا اینو آورده که کتاب بفروشه. حالا من این موضوعی خورده، چون حالا نمیگم دغدغه، ولی موضوعی که بهش فکر میکنم، یعنی سابجکتی که به حال فکر میکنم که هر کی میخواد یه کتابی بگیره دستش بخونه باید بهش فکر کنه. میدونی اینکه عنوان چقدر قشنگه، پرامیسی که رو جلد آورده چقدر مهمه، تو امانی که اوکی با چه روشی میخواد اون کار رو بکنه، میدونی بر چه مبنایی این پیشنهاد رو داره پیش روی من میذاره و اصلا اون آدم صلاحیت این کار رو داره یا نه. میدونی من فکر میکنم، حالا دارم درس پس میدم، یه مثلا چکیده اول خوندن آخر کتاب تو ببینی اصلا چند تا ارجاع داره این کتاب. همین متر خیلی ساده میتونه کمک رسان باشه. من جواب سوالامو گرفتم توی این بخش. من نشر نوین رو از واژه موفقیت خیلی خوشم نمیاد، ولی فکر واژه بهتری واسه سوال. ناشر موفقم با این معیارها، به نظر خوب میفروشه، هیچ آماری از فروش شما ندارم، حدسم اینه که شما خوب میفروشین. یک. دو اینکه شاید معیار مهمتر از حجم مثلا ترنوور مالی اینه که شما ریکامند زیاد میشین. یعنی من زیاد دیدم که شما ریکامند، حالا یه بخشش که پید اصلا میره تو فاز مارکتینگ، اون یک کجوش رو باید جلوتر دمش حرف میزنی، ولی کمتر مثلا دفتر مدیر عاملی من رفتم که 2 تا کتاب از شما توش نباشه. میدونی مثلا شب عید که خیلی از کسب و کارها مثلا کتاب هدیه میدن، کتاب‌های نشر نوین یکی از مثلا 3-4 تا انتخاب توی این فضا، تنها شما نیستی، گزینه‌های دیگه مثلا اگر که بخوای مثلا فهرستوار با توضیح البته بگی آقا مثلا ما این 5 تا کارو کردیم که به این پوزیشن رسیدیم، به این موقعیت رسیدیم، چیزی به ذهنت میاد؟ یکیش همین بحث خود کتاب هاست واقعا. یعنی ما حتی یه چیزی که حالا بین خودمون توی دفتر مطرح میشه و بهش فکر میکنیم، در صحبت میکنیم، اینه که نشر نوین کتاب هاش خیلی معروف تر از خودشن. یعنی خیلی هستن که مثلا دوباره فکر کنه ما رو میخونن، تبلیغ میکنن، ولی مثلا خود نبگی نشر نوین، شاید نشر نوین که این یه چیزی، یه داستانیه. شاید این دلیلش همونه که خب ما تمرکز روی همون کتاب ها گذاشتیم. یکی دیگهش اینه که ما یه سری بگم اصول، بگم چارچوب، نمیدونم، یه سری چیزای کاری داشتیم همیشه از اول که خیلی برامون مهم بوده، خیلی سعی کردیم بهش پایبند باشیم و فکر میکنم همون بدون اینکه ما کاری کرده باشیم یا کاری میتونستیم انجام بدیم، انگار همون هی کمک کرده که توی خطی بمونیم و اون توی مسیر موندنه باز کمک کرده که بیشتر دیده بشه کاره. حالا باز در مورد اینا میتونیم ریزتر صحبت کنیم، مثلا بحث چیزایی که شرایط کاری، بحث یعنی هدفمون از کار چیه کلا. قطعاً که باید پول در بیاریم، قطعاً که باید زندگی خودمون و بچه‌ها و همه باید بچرخه، قطعاً که باید جوری شرایط مالی باشه که اگه بحران پیش اومد بتونیم پشت سرش بذاریم، همه اینا سر جاش، ولی تهش باید حالمون هم با کار خوب باشه دیگه. یعنی ممکنه همین پولو بتونیم از یه بیزنس دیگه هم در بیاریم، ولی شاید اونجا دیگه انقدر حالمون خوب نباشه که بخوایم حالا روی یه سری اصولی سختگیری کنیم. یه بخشش این بود که من از مارکتینگ اومدم و همیشه دغدغه‌های مارکتینگی و کارهای برندی و اینا انگار چیز اصلی بوده. فکر کنم در تمام تاریخ نشر نوین همیشه تیم مارکتینگ بزرگترین تیم بوده که فکر نمی‌کنم توی نشری همچین چیزی باشه. و اصلا به قول معدلی مدیر مارکتینگمون از پارسال اومده، بعد میگه من هر جا میگم من مدیر مارکتینگ نشر، میگن مگه نشر مارکتینگ داره؟ یعنی چی کار میکنین؟ و واقعا هم خیلی پرت نیست اگه میانگین رو در نظر بگیریم این حرفو. اینجوری فضای نشر اینجوری بوده که این فضای سنتی قدیمی طوریه که اینجوری بوده که خب ما کتاب کار میکنیم، پخشش میکنیم، مردم میخرن دیگه. ولی ما اصلا ما از یه فضای دیگه اصلا وارد این قصه شدیم. شما یه خورده آوتسایدر هم بودین نسبت به فضای نشر. احساس می‌کنم خیلی هم مثلا ناشران سنتی اونا خیلی هم تحویلتون نمی‌گرفتن. همین الان کس تحویلمون نمی‌گیره تو فضای نشر. بحثش اینه که میگم گفتم بدستم روش ورود به این صنعت و مسیری که طی کردیم یه جوری نبود که بگیم ما نشر رو میشناختیم یا تحقیقات بازار کردیم، نمیدونم شرایط رو میدونستیم، نه تقریبا همه اینا مرحله به مرحله پیش اومد. به خود عجیبم از آدمی که MBA خونده این کارو نکرده.
نه یعنی من احتمال دارم مثلا من خودم کار کردم، منم MBA خوندم و خیلی هم با شوق و ذوق مثلا این کارو میکردم. البته الان که مثلا داکیومنتار رو میبینم خندم میگیره که چقدر تو نمیدونستی چی داداش مثلا چیه اینا. ولی جالبه که تو با اینکه سوادش هم داشتی، درسش هم خوندی، ولی باز این کارو نکرده بودی. نه واقعا همینجوری بود. یعنی خیلی از چیزایی که حالا ما الان برای برندینگ و مارکتینگ میگیم و کار میکنیم و اینا چیزایی بوده که بیشتر توی تجربه و سعی و خطا و هی یک پله رفتیم بعد دیدیم پله بعدی چیه، پله بعدی چیه، به اینجا رسیده تا اینکه بگیم از برنامه چیده بودیم، مارکتینگ پلن داشتیم اون اوایل. واقعا اینجوری نبوده و شاید بازار هدایتمون کرد به این نقطه که الان هستیم. در چون مواردی که پرسیدی اگه بگم یه سری حالا اصول تا حدی سختگیرانه برای کار و شرایط کاری، حساسیت رو انتخاب کتابا، تلاش و چیزی که روی مارکتینگ گذاشتیم از اول و مقدار زیادی شانسی که همیشه تو مسیر داشتم، آدمای خیلی خوبی که به تیم اومدن کار کردن، حرکتای خفن زدن، آشنایی با مجموعه های دیگه، همه اینا واقعا روی مارکتینگ میفهمم که خیلی تاثیرگذار میتونه باشه. داشتم همزمان فکر میکردم که من کجاها مواجه شدم با فعالیت‌های از جنس مارکتینگ شما. یک یعنی به جز ایمیل مارکتینگ چیز دیگری به ذهنم نیامد، یعنی میگم من مواجهش نشدم. ولی یه اتفاق پررنگی در ذهنم هم همکاری شما با بی پلاسه. یعنی فکر میکنم خود اون رویداد، یعنی اون چون یه اپیزود 2 اپیزود هم نبود، یک همکاری مستمرتری بود که تو فکر کنم مثلا توی تعداد بالایی از اپیزودها و حدسم اینه که تأثیر معناداری داشته روی هم شناخته تر شدن نشر نوین و طبیعتاً آثارش. یعنی مثلا دیپ فورک و اینا من فکر میکنم که اولین ناشری بودین که شما در آوردین، بعد یه سری نشر دیگه در آوردن و اصلا اون کتابه، اون که گفتین کتاب از نشر مهمتره، در واقع به فراخور معرفی توی اون پادکست. درسته نظرم؟ قطعاً که خیلی تاثیر مثبت و زیادی برای ما داشت اون همکاریه و حتی توی انتخاب کتاب هم تاثیر داشت. من فکر میکنم و امیدوارم که ما هم تاثیر مثبتی رو پروسه بی پلاس داشتیم، امیدوارم که ولی در کل میگم یکی از وقتی میگم شانسی که ما در طول مسیر داشتیم، بخش زیادش همکارایی بود که به تیممون اضافه میشدن و کارهایی که میکردن، ایده های خفنی که داشتن. بخشش همکارایی بین شرکتی و بین تیمی بود که اون هم نمیدونم اسمش شانس بذاریم چجوری بذاریم. همه این همکاری ها قطعا خیلی کمک. خب از اونورم هست دیگه، ما توی همکاری هامون هم گزینشی کار میکردیم، چون فقط که بی پلاس نبود. درسته بی پلاس اولین ها و بزرگترین ها بود و هست، ولی به هر حال همیشه آپشن های دیگه هم بوده. یا مدل تبلیغات دیگه هم همیشه بوده روی میز و هست، همیشه هست. اینا انتخاب این که با کی کار کنی، چه جوری کار کنی، اینا هم همه تاثیر داره دیگه روی این که چه جوری دیده بشی. یه کتاب‌هایی توی این بازه 4-5 ساله کتاب‌های ترند شدن، یعنی واژه‌اش ترند و چه خوب که ترند شدن. چی میشه که یه کتاب ترند میشه؟ میدونی؟ یعنی فکر میکنم این احتمالاً مهمترین سوال شماست در نشر نوین و احتمالاً بیشترین توجه و تمرکز رو روی این دارین که آقا کتاب بعدیه رو ترند کنیم دیگه. میدونی چی میشه؟ حالا سوالم میتونست این باشه که شما چی کار کردید که یه کتاب ترند بشه. من میخوام سوالا رو یه خورده بزرگترش کنم، چون مطمئنم که به هر حال نگاهی هم بر ترندهای حوزه‌های دیگه. چی میشه که توی مملکت ما یه کتاب ترند میشه؟ میدونی که ترندهایی که توی ایران هست الزاماً با ترندهای جهانی هم همسو نیست. یعنی یه کتابای توی ایران ترند میشه که تو دنیا خیلی کتابای مثلا موفق. حالا مثالایی که الان به ذهنم میاد مثالای کسب و کاری نیست، مثالای خرد فضل ادبی و چیز اونورم. جواب خیلی صادقانه و دقیقش اینه که نمیدونیم. ولی حالا نه اینکه هیچی ندونیم، بگیم که چون اگه بدونیم یعنی پس میتونیم برای هر کتاب این کارو بکنیم دیگه، فرمولشو میدونیم، همه کارهای لازم رو انجام میدیم و در نتیجه تهش اون کتاب ترند میشه. پس ما الان بعد همه 100 خورده کتابمون اینجوری باشه، ولی نیست دیگه. ولی درصد بالایش هست. این خیلی نکته مهمیه به نظر. دلیلی که یکیش نه که خود کتاب اصلی ترند میشه، یعنی اون خیلی تاثیر میذاره، و یکی از دلایلی که مثلا 600 تا ترجمه تو ایران در میادم همون است تا حدی، و یکی دیگه‌اش ترند شدن تو خود ایرانه. ولی کلا بخشیش خب تلاشای مارکتینگ خود نشره
که کاری که انجام میده، پلنی که میچینه، بودجه‌ای که پشتش میذاره. این خیلی تاثیر در واقع انگار هول اول و خود ناشر میده و بسته به این که حالا اون هوله چقدر موفق بوده، چقدر رفته جلو اینا، یه سری هم یهو پیش میاد که کمک میکنن هول میدن. مثلا دوستی که اون کتاب به شما داده داشته کمک میکرده اون چرخه بیشتر به چرخه. همه این تلاش مارکتینگ شامل این که خب یه سری آدم‌های مطرحی کتاب رو بگن، دغدغه اون کتاب مطرح شده باشه تو جامعه و دغدغه آدم‌های زیادی باشه یا بشه تبدیلش کنیم به دغدغه خیلی آدم‌های زیادی. همه اینا در واقع تاثیر میذاره، ولی میتونم بگم شانس هم خیلی تاثیر داره. یهو میبینیم وسط ما داریم یه کاری میکنیم که باعث میشه که مثلا یه آدمی باش آشنا بشه و اون یه حرکتی بکنه که از فشار خودمون هم بیشتر اثر داشت. اصلا نمیشه پیش بینی کرد که آیا ما میتونیم با همچون فرد یا همچین جایگاهی مواجهش کنیم یا نه، ولی تلاشمون رو میکنیم. یه وقتی جواب میده، یه وقتی نمیده. باز انگار وقتی که موج ایجاد میشه، باز آدم‌های بیشتری سوار موج میشن، باز اونها موج رو قوی تر میکنن و همینجوری میره. از اینجا به بعد به قول شما میبینن که کتاب ایکس مثلا حالا نشر نوین معروف شده، مثلا توی 5 ماه رسید چاپ 10. خب پس حتما این خیلی میفروشه. این یکی از ترندهای صنعت نشر هم شده دیگه، که مثلا روز اولی که کتابو داره در میاره 5 تا چاپ ازش در میاره، 5 تا مثلا 500 تا که مثلا بزنه چاپ ششم. مثلا نشرهای سنتی تر این کار خیلی اصلا یک رویه شده متاسفانه درشون. فقط هم تو ایران ها، چون اصلا کلا شماره چاپ و تیراژ فقط تو کتاب ایرانی هست، ولی کار میکنه دیگه تو مارکت ایران. مخصوصا تو کتاب حوزه ادبیات داستانی خیلی هم جدی کار میکنه که مثلا تو آقا چاپ 7 رسیده، حالا واقعی بودن یا نبودنش خیلی کار نمیکنه. ولی یه خوردم به نظر دیگه برای کتابخونه‌های حرفه‌ای هم دیگه نخنما شده این کار، این مدل دیگه کار نمیکنه. نه واقعا هم خیلی ازش استفاده میشه، شاید حتی صادقانه هم نباشه و اصلا هم چیز خوبی نیست. یعنی چرا اصلا مخاطب باید بدون این کتاب چند تا چاپ شده یا چاپ چندمین باره که داره چاپ میشه. ولی که گفتید اول در ایران فقط اتفاق میفته، برام جالب بود. راست میگم، من روش کتاب مثلا انگلیسی زبان ندیدم مثلا روش چاپ. خود مثلا نویسنده یا ناشر یه جاهایی از یه عددی که میرسه روش مانور میده، میگه این کتاب 10 میلیون نسخه فروخته، تعداده. آره اون واسه مارکتینگش استفاده میکنه. ولی رو کتابه یا اینکه شماره چاپ بخوره، سال چاپ بخوره، اینا مخاطب چیکار به اینا داره؟ محتوا رو میخواد. خیلی خوب. راستش پاسخهای خود منم یعنی مفروضات خودم نزدیکه به مفروضات شما. یه عنصر دیگه هم به نظر مروجان کتابن که روی اینستاگرام خیلی فعال شدن، یوتیوب دارن کار میکنن. فکر میکنم اونا هم خالی از اثر نیستن. یعنی همین حالا منظورم فقط این آدمایی که در واقع بلاگرن نیست، مثلا پادکست های حوزه کتاب و خلاصه کتاب هایی که داره در میاد و اینا که خیلی هم زیاد شدن، احتمالاً اینا هم یه تأثیر ثانویه معناداری دارن دیگه روی فروش. درست میگم؟ این هم یه کانال مارکتینگه که مثل هر کانال دیگه وقتی میاد خیلی پربازده و به مرور هی بازدهش از دست میده. مخاطب انگار حساس شده یا دیگه بمباران شده با اینجور پیام ها. نه که تاثیر نداره ها، قطعا تاثیر داره و خیلی هم تا اینجا قطعا خیلی تاثیر داشتن و گذاشتن، ولی اینجوریه که این اثر روز به روز داره کمتر میشه، به خاطر اینکه یکیش اینه که اولا خیلی زیاده این پیام ها، دوما اینکه دیگه انگار مخاطب هم فهمیده که اغلب این پیام ها تبلیغاتیه. یعنی من این کتاب رو میگم چون پول گرفتم، نه اینکه چون این کتاب به دردم خورده. این یعنی دیگه اینم اثر بخش مثل همه کانال‌های مارکتینگ اینجوریه دیگه. هر کانالی که باز میشه آره دقیقاً یه بازدهی داره و بعد دیگه از رده خارج میشه. ولی مثلا فرضاً یه برنامه، یه پادکستی، یه مصاحبه‌ای، لابلای صحبت‌ها یکی از تجربه مطالعه یک کتاب یا استفادهش از یک کتاب میگه، اونجا دیگه خیلی خالص معلومه که تبلیغ نمیکنه، داره تجربهشون میگه. اونجا واقعا میگم یکی از اون موجایی که ایجاد میکنه یهو به یه سری آدما میرسه که اونا موج بلندتری ایجاد میکنن، مثلا این مدلیه بیشتر. من فکر می‌کنم اگه بخوام همه معیارهایی که شما گفتی برای ترند شدن یک اثر، ترند هم اینجا ترجمه بکنیم به
این مثلا مفهوم که آدم هایی که مخاطب بالقوهش میتونن بیابنش و در موردش بشنون و مشتاق باشن که بخوننش. اینجا بار منفی نداره، چون ترند وقتی میگی معمولا یه بار منفی داره، اینجا منظورم اتفاقا امر مثبتی که یک درون مایه کاربردی به فراخور زمان داشته باشه. میدونی یعنی مثلا همون کتاب دیپ فورک به نظر من حداقل، یا برای من یا از منظر دیدم من، تو مقطعی اومد که همه داشتیم مینالیدیم یا هنوز هم داریم مینالیم که آی سوشال مدیا نمیذاره کار کنیم و آی فلان آی بهمان. این داشت و این گفتمان تازه‌ای هم نبود و این داشت یک راهکار جلوی روی تو میگذاشت که اوکی اگه تو مشکل دیسترکت داری، مشکل تمرکز داری، کارات مونده و من به تو یک روش پیشنهاد میدم. روشش هم روش ساده‌ایه، روش پیچیده‌ای نیست، افراطی هم نیست که بیا همه چی رو حذف کن. میدونی چون یه سری پیشنهادهای بیشتر اینجوری بود. من خیلی امیدوارم که هوشیار شما هم ترند بشود، چون فکر کنم که یعنی دیدی دیگه این روزها توی اینستاگرام و تلگرام و این برنامه هر جایی میچرخی همه دارن روش استفاده از هوش مصنوعی رو بهت چجوری پرامپت بنویس، چجوری نمیدونم عکس بساز فلان کن. من کتاب شما رو که میخوندم اینجوری بودم که چه خوب که هیچ صحبتی در این باره نکرده. یه پیشنهاد فقط کلی داره، جنرال داره که هویت بساز برای اون ابزاری که ازش استفاده میکنید. تلاش کرده به نظر من، چیزی هم تبیین نکرده، تلاش کرده که به این سوال پاسخ بده که اصلا نسبت نوع بشر با ابزارهای مبتنی بر هوش مصنوعی چه. به نظر این تلاش مهمی بدم شما کردم که حالا بعد بهم بگو که این تاثیر داشتی منشنه یا نه. این چنینی نکته هست بخوای اضافه بکنی یا من سوال بعدی بپرسم؟ نه خیلی خوب. سوال بی ربط و با ربطی هم هست. خودت نسبتت با خلاصه کتاب چیه؟ من ترجیح این سوال به عنوان یه فرد بگم تا یه ناشر جواب بدم. یه بعدش خوبه که خب آدم آشنا میشه با کتاب، با حرف یا بخشی از حرف نویسنده و کمک میکنه به دیده شدن کتاب، چون خلاصه طرفدارای بیشتری داره تا اصل کتاب. یه اثر بعدی که داره اینه که غالباً من نوعی که خلاصه رو گوش میدم یا میخونم حس میکنم که گرفتم چی شد و دیگه خب اصل کتاب رو که نمیخونم و در نتیجه خیلی از چیزها رو نمیگیرم، ولی خودم فکر میکنم که کاملا فهمیدم چیه و توی اون لول که فهمیدم هم یکم بده و یعنی یه ذره فهمیدم ولی فکر میکنم خیلی فهمیدم و شروع میکنم که اون هی در موردش حرف زدن و نسخه دادن. این حالا شاید خیلی ها اینجوری نیستن ولی من حس میکنم یه اثر جانبی منفیش اینه که یه توهم آگاهی میده که خوب نیست دیگه. هم باعث میشه که خودم دیگه بیشتر یاد نگیرم و اصل چیزو نگیرم و هم ترویجش کنم. آفرین. این توهم دانایی آگاهیه به نظر من آفت خلاصه کتابه. این آدمی داره میگه خلاصه کتابم میشنوه ها، یعنی هم بلینکیستو داره هم مثلا نمونه‌های فارسی که هست، ولی از یه جای آگاهانه انتخاب کردم، یه تصمیم گرفتم که کمتر مراجعه کنم و فقط در حد تیتر واقعا بشنوم. دو تا به نظر عارضه داره، یکیشو به درستی شما گفتی، دومیش البته گفتی با مثلا کم رنگ تر بود. اینکه اوکی حالا من یه چیزی رو گرفتم و فرضم بر این بود که من 20 دقیقه رو شنیدم، یه ساعت رو شنیدم، فهمیدم نویسنده چی میخواد بگه و اینکه دیگه خودم رو با عالم کل قصه تصور میکنم و حالا شروع میکنم اشاره دادنش. مصطفی بیا بهت بگم این کتاب چی گفت، میدونی؟ و این یه چیز به نسبت فزاینده‌ای هم به نظرم داره میشه. یعنی ما داریم کم کم با توده‌ای از آدم‌های مواجه میشیم که پادکست خلاصه یک کتابی رو شنیدن مترادف میدونن با خوندن اون کتابه و این ناجالبه دیگه، میدونی، یه خورده ناخوشاینده و این تو بلند مدتش به نظر من آسیبش به همه ما میرسه. حالا یه خورده بخوایم نگاه کلام بکنی، من مسئله دارم دیگه. من با این خلاصه کتاب ها به نظرم یعنی هدفه در ضد نتیجه است، یعنی یه نتیجه مطلوبه دارم ولی اون کاری که داره میکنه یه خورده برای دیگه میشه. حالا یکم شاید بتونیم خوشبینانه بهش نگاه کنیم، بگیم منی که این خلاصه رو خوندم یا شنیدم و یه ذره حالا آگاهی دارم در موردش، مضرترم یا اینکه اصلا همون یه ذره هم نمیدونستم؟ یه وقتایی به نظرم مضرتره، یه وقتایی، میدونی. مثلا
یه کتاب هایی مثلا اتمیک هابیت نه الزامن، اون یه سری کنش، حتی راستش رو بخوای شاید اون کتاب میتونست یه منوال مثلا 20 صفحه‌ای هم باشه واقعا، یعنی تبیینه، یعنی یه سری کنش میخواد به من بده دیگه. خب ولی مثلا کتاب خواب شما رو، خب یه کسی فقط نسخه صوتیشو بشنوه به نظر من گمراه میشه. یعنی به نظر من یه چیزایی رو میفهمه ولی کنه ماجرا واسش خیلی ملموس و شفاف نمیشه. یا یه کتاب دیگه از شما مثال نزدم، یه کتابی هست به اسم چگونه کتاب بخوانیم، آدلر ترجمه کرده، نشر بهنش در آورده. کتاب مثلا 400 500 صفحه کتابه، بعد خیلی هم نویسنده بد اخلاقی داره، نه خوندی اون کتاب اینا، خیلی لحنه مثلا تند و اینایی داره. حتی من فکر میکنم مثلا اون لحنه جزئی از کتابه، یعنی تو باید بفهمی که آقا بدونی که کی با چه بک‌گراندی، یارو مثلا 20 40 تاریخ آمریکا رو نوشته، خب یعنی تو سروی راستار بود اگه اشتباه نکنم مرحوم آدلر، و تو باید قدم به قدم باش بیای که این تهنشین بشه که تو این روشی که داره پیشنهاد میده رو متوجهش بشی و بتونی حالا بیاری روی لایف استایل و روی شیوه خوانش خودت. و اگر که این مسیر رو طی نکنی، اگر این روند رو نری، به نظرم میاد یک خوانش باسمه‌ای یه چیزی برمیداری و فکرم میکنی که مسلط و مهاتی برش. تو سطح داره یه اتفاقی میفته که اون اتفاق به نظر من حداقل آسیبش اینه که تو از خیلی محسنات دیگر خودتو در واقع چیز داشتی و ممکنه یه جایی هم یه بر دیگه بری. حالا شاید من خیلی دارم افراطی، این نقده به من وارده، یعنی خیلی به من اینو میگن که تو خیلی هم نگاه افراطی و مثلا سانتیمانتالی داری به یه سری مسائل، شاید هم گونه باشه. من به نظرم نقد به جای این که میگی منتها دو تا قضیه است دیگه. یکی این که میتونیم بگیم آقا من خلاصه کتاب رو مبنایی برای اینکه آیا اون کتاب رو میخوام بخونم یا نخونم در نظر بگیرم، نه مبنایی برای اینکه چیزی رو یاد بگیرم و اجراش کنم. من مثلا میخوام یه کتاب 500 صفحه‌ای رو بخونم، شک دارم که آیا خوشم میاد، آیا میتونم باش ارتباط بگیرم یا نه، اون موقع شاید مثلا خلاصش کمک کنه، شاید اگه خلاصه چیزی باشه، چی بهش میگن، دقیقی باشه. حالا واقعا یکی از شریف ترین آدمایی هم که این کار رو میکرد واقعا علی بندری بود که 20 بار که تو طول اپیزود میگفت آقا این جایگزین کتاب خواندن نمیشه. و حقیقتا خوب هم تو اگر که مثلا کتاب رو بخونی و خلاصش رو بشنوی میفهمی که باسمه‌ای کارو در نیاورده، کتاب رو نه فقط خوانده که فهمیده و داره در واقع روایتش میکنه. فکر میکنم با آقای سیدین که یه کتابی هم با محتوم رو با کمک شما در آورد، میدونی کار جدی بوده و ما نداریم، یعنی به زرس قاطع میگم بقیه دوستانی که هستند، نه به درس قاطع نمیگم چون حتی الان همشون نمی‌شناسم، توده دیگری که الان هستن و دارن نمیدونم چکیده و خلاصه اینو در میارن، در حد مثلا یه تورقی کردن، یه خورده از اول یه خورده وسطش و غیره. آخرین جمله‌ام تو این بخش بگم، من یه معلمی داشته و دارم، آقای شهبان علی، جمله‌ای داشت من خیلی تو ذهنم مانده، خیلی هم نقلش کردم بار 20 تو کارگاه میگم، یه به جای اینکه بیایم در مورد یه کتاب 2 ساعت حرف بزنیم، بیا در مورد یه جملهش 2 ساعت حرف بزنیم. حالا نقل به مضمون میکنم، خیلی شیواترشون بیان کرد و خیلی به نظرم این جمله درسته، خیلی معنا داره که تو به جای اینکه بیای در مورد مثلا یه سابجکت خیلی که تو کلفت و گنده بیا حرف بزنی، یه جملهشو پیدا کن، بیا روی اون یه تأملی بکن، روی یه وری. درود بر شما. من آخرین سوالم که سوال لوس و یه خورده زردی هم هست بپرسم. یه عمر 10-11 ساله‌ای داره نشه نوین. اول که یه جایی گفتی که اگه الان برگردی کن کار دیگه شروع نمی‌کنی، ادامهش نمیدی. حالا اگر که تایم ماشین داشته باشیم و مثلا بخوایم برگردیم، حالا نه اوایلش، هر جایی از زمان، چه خطاهایی داشتی که میگی این کارا رو دیگه نمی‌کنم، یا مثلا این اشتباهی که اون زمان اینجا داشتم و دیگه تکرارش نمی‌کنم؟ نه، من جمله اگه برمیگشتم این کار نمی‌کردم و اصلاح کنم، منظورم اینه که اون شرایط و خب ما الان دچار خطای پس‌نگریم دیگه، میدونیم که مسیر چی طی شده و الان چطوره وضعیت. اگه اینها رو ندونیم و توی اون ابهام باشه، ولی یه آدمی که حالا سنش بیشتر شده و محتاط‌تره و احتمالاً کمتر با آبادش میزنه، احتمالاً اون کار رو نمی‌کرد، یعنی کار عاقلانه تری میکرد شاید، و شاید از اون کار عاقلانه‌اش نتیجه بدتری میگرفت. به هر حال با همه خطاها و حسناش نشر نوین الان به این نقطه رسیده. خب خوب و بد درست حاله. اینکه از ذهن فاوندرش و مؤسسش و کسی که مهمتر از به نظرم تایتل ها تو توی این کل این مسیر بودی، چیا به نظرت ارور بوده، چیا میتونسته یه جور دیگه باشه، این به نظرم یه بار یادگیری داره.
من خیلی اوایل کار تکی می اومدم جلو، هم مالی هم کاری، و این خیلی کند میکرد فرایندو. میگم مثلا 7-8 ماه رفتم اینجا کار کردم که یه پولی به دست بیارم برای زندگی و نشر نوین. اینا خیلی کار میکرد. شاید میتونستم از اول به این فکر کنم که سرمایه گذار جذب کنم، هرچند شاید نمیدونم چقدر اون ایده اون موقع جذاب بوده یا نه برای سرمایه گذارا. و خب سرمایه گذار یا هم بنیانگذار پیدا کردن اینا خیلی میتونست رشد رو سریعتر کنه، که قطعا خب باز اونم چالش‌های خودشو داره و دردسرای خودشو داره، ولی به هر حال نمیدونم الان بگم به اسم خطا، ولی یه چیزی که فکر می‌کنم شاید میشد بیشتر روش فکر کرد. چون اون موقع خب طبق همون حرف قبلی اصلا فکری نمی‌کردم، همینجوری میرفتیم جلو، فقط گام بعدی گام بعدی. میگم کتابای انتخاب کردیم، کار کردیم که خیلی بهشون افتخار نمی‌کنم، و یه سری چیزا هم که روش پافشاری کردم ولی دوست دارم که پافشاری کردم من بگم. همین تلاش بیشتر برای مارکتینگ، در کنار اینکه خب تلاش سعی می‌کردیم محتوای خوبی داشته باشیم و با کیفیت باشیم، خیلی از این چیز راضیم و از خروجیش. کپی رایت یه چیزیه که تو ایران اصلاً کمکی نمی‌کنه و فقط دردسره و هزینه مالی و نه، ولی واقعا خیلی خوشحالم. مثلا ما هم آقای آدم گرانت که گفتم، خب الان ما یه جورایی دیگه مثلا نمایندگیش تو ایران شدیم، باش ارتباط داریم، از کتاباش از برنامه‌های آیندهش با خبر میشیم، میتونیم کتاباشو همزمان با آمریکا تو ایران بدیم، مثل دوباره فکر کن، مثل توانمندی نهان. و این صرف نظر از بعد فروش و تبلیغات و ایناش یه حس خوبی به خودمون و فکر میکنم به مخاطب میده که این کتاب امروز که تو کتاب فروش خیابون فلانه تهران هست یا تو شهرستان فلان هست، همین امروز هم توی آمریکا توزیع شده، همین امروز هم تو اروپا توزیع شده. من اینو میخواستم خودم بگم، مرسی که بیانش کردی، و به نظرم یک نقدی هم اینجا به شما وارده، چون تعداد ناشرانی که کپی رایت رو تهیه میکنن، فارغ از اینکه اصلا چه مراوده مالی با در واقع ایجنت اون نویسنده و ناشر دارند و یا نه چه شکلیه، شما رو من الان به تاپ آف مایندم نشر برج دیدم که برای برخی از آثارش این کار رو میکنه. نشر دیگه ای جز رویش نیست، شاید یه اثر رو بیاد این کار رو کنه، جز رویش این خیلی به نظرم. ببین برای من خواننده که در کنه قصه که تفاوت ایجاد نمیشه که میدونی، یعنی کما اینکه من ایپابش هم میتونم مثلا 10,000 تومان 20,000 تومان بخرم الان یا دانلود کنم. دو تا اتفاقی که یکیشو به نوعی اشاره کرد، یکی این که آقا منو از این وضعیت، از این حس این که آقا من پرتم از جهان یه خورده رها میکنه، که آقا منم با همه این گیر و گرفتاری من دارم شبیه بقیه آدمای دنیا دارم زندگی میکنم، کتابی که دستم گرفتم دزدی نیست. یعنی چی میگم؟ به قول تو همزمانه با جهان داره در میاد. و فکر میکنم این چه از منظر مارکتینگی چه از منظر مثلا تاثیر اجتماعی خیلی جای کار بیشتری داره. خیلی باید تو بوق و کرناش کنید به نظر من. میدونی این رویداد توی اون کامیونیتی دیگه داریم در مورد مثلا رویداد کل ایرانو که قرار نیست متاثر کنه، توی اون 20,000 30,000 50,000 تا آدمی که آدم گرانت رو میشناسن، 2 تا کتاب ازش خوندن و اصلا شاید کتابا هم نخوندن، ولی همین که من مطلع بشم، متوجه بشم که ببین یه اوپنینگی داره همزمانه با بقیه جهان، این ترجمه قانونیه، میدونی این خیلی حس تأکیدم روی اینه که حس پرت بودن از جهان رو تا حدی برای دقایقی از من در واقع دور میکنه. و به نظرم میرسه که فارغ از این که ما اصلا ملزم هستیم و یا نه، باز دوباره این از اون نگاه سانتیمانتال من احتمالا خیلی به لحاظ اخلاقی هم چی کار قشنگیه دیگه. یعنی به من این امکان رو برای من این امکان رو فراهم میکنه که پارتیسیپیت کنم تو یک بیزینسی که سالم داره میره جلو، بیزینسی که هیچ نقدی بهش وارد نیست. یه روزی با یه ناشری هم حرف می‌زدیم در مورد همین قصه که میگفت آقا نمیشه و فلان، و گفتم مثلا حالا نمیدونم واقعا هیچ ایده ندارم مناسبت شما چه شکلیه، ولی خیلی وقتا تو فقط یه ایمیل بزنی به اون نویسنده، شرط توضیح بدی، اون مجوزه رو بهت میده، چون اصلا خنده‌دار عددی که ما بخوایم منتقل بکنیم و اینجوریه که چون زحمت داره این کارا رو نمی‌کنن خیلی وقتا. میدونی چی میخوام بگم؟ اینه که به نظر من این خیلی جای مهمیه برای من حداقل به عنوان یک معیاره، یعنی معیار خوشایندیه که به ضرس قاطع میگم، به جرات میگم، رو خرید من تاثیر میذاره. میدونی یعنی شاید اگر کتابی
حق کپی رایت نداشته باشه رو خرید من تاثیر منفی نذاره ها. خب ولی اگه داشته باشه حتما تاثیر مثبت. نه واقعا همینجوریه. حالا کپی رایت خریدن و رعایت کردنش چالش های خودشو داره دیگه، پروسه اداری داره، قرارداد داره، پرداخت داره و اینا، ولی کلا مزایاش خیلی زیاده، چه برای ناشر چه برای جامعه. و به قول شما حیفه که حالا چون مجبور نیستیم پس کلا هم نادیدش بگیریم. اوکی ایران امضا نکرده اون کپی رایت جهانی رو، پس ملزم نیست رعایت کنه و خب چوبش هم خود ایران میخوره، چوبشو ما میخوریم. عادتهای اتمی کتاب پرفروشی شده، فکر میکنم 70 تا ترجمه ازش تو ایران هست. ببین تو دنیا 70 تا ترجمه نیست، تو دنیا مثلا 40 خورده زبان ترجمه، یعنی ناشر میگه، نویسنده میگه کتاب من به 45 تا زبان ترجمه شده و نمیدونه توی ایران 60 بار ترجمه شده، حالا یا ترجمه شده یا هرچی. یعنی ما 60 تا کتاب داریم با 60 تا اسم مترجم و 60 تا ناشر که یه بخش زیادشون هم بهتر از هم میتونی فیکن، یعنی اصلا اون مترجمه وجود خارجی نداره. اصلا من حالا میخوام وارد این فضا نیستم، میخوام آسیب این قضیه، یعنی این منابعی که پخش شده، پتانسیلی که از بین میره. خب اگه مثلا اگه به جای اینکه 60 تا ناشر بیان اینو کار کنن 60 تا کتاب متنوع کار کنن، دسترسی مخاطب فارسی به کتاب چقدر بیشتر میشه. همه کتاب همینجوریه. ما شازده کوچولو رو بیش از 100 بار ترجمه کردیم توی 100 بار. خب چرا حالا مثلا 2 تا ترجمه کردن، سومی بیاد بگه آقا اینا ترجمه‌هاشون غلطه به این دلیل به این دلیل، من میخوام 100 بار واقعا. حتما که میدونی یه بخش مثلا از این 100 تا 95%شون کتاب سازن، یعنی الزاما ترجمه دوباره صورت نگرفته. خب چرا اجازه این کارو دارن؟ چون قانون بهشون پرت و پلاس دیگه، یعنی قانون اونور نداریم اینور نداریم. همون کتاب امتیاز چیزام میگیره بعد اگه دلش بخواد. آره من که نقد هایی که به دیجیکالا دارم تو کارگاه نمایش حرف زدم اینه که به اینا برای پروبال میده، مثلا کتاب بازارشون رو 2 برابر کرد. آره ببین دو جان دیگه، یا تو مترو ان یا تو دیجیکالا، میدونی. و فکر میکنم خیلی کتاب شما رو هم برداشتن همین کارو باش کردن، میدونی. مثلا طرح جلدا رو شبیه میزنن، اسمو شبیه میزنن، تقریبا هیچ کاری نیست که بشه انجام بدی و مصون بشی از این. آره. حالا یه برق قصه اینه که من با که بچه دیجیکالا که حرف میزدم توجیهش این بود که آقا این کار ویژه ما نیست، اگر که گیر داره، اگر که غیر قانونیه، خب بریم با ناشر با ارشاد صحبت بکنن. راست میگه آخه غیر قانونی نیست، ولی راستشو بخوام من به نظرم یه خورده کم اخلاقیه، نمیتونم بگم بی اخلاقه. خب تو که میدونی دیگه، مثلا تاپ سلرش نکن، مثلا پروموتش نکن. این چی میگم، کتابا رو مثلا 700,000 تومان یه خط زده روش مثلا با 80% تخفیف مثلا 200,000 تومان، میدونی. این وارد این معادله ها نشو، یا حداقل یه مثلا اصولی برش بذار. ولی خب حالا دیگه بستگی به نوع نگاه داره که آیا این وظیفه پلتفرم یا وظیفه قانونگذاری. حالا آخرین نکته هم بگم، به نظرم ما یه انشقاقی هم داریم دیگه، یه گروه آدمایی که مثلا حالا کتابخوان نه به معنای مثلا یه اون سایر الفتی دارن و میشناسن، ناشر رو میشناسه، ترجمه میشناسه، اونا احتمالاً درصد خیلی کوچیک‌تری هم هستن، میدونی. مثلا شاید تو هم یه عدد کوچیک‌تری ان. و توده‌ای از آدما داریم که در واقع طرف واقعا تو مترو داره رد میشه میخواد یه کتابی بخونه و براش مهمه قیمت دیگه، خیلی حالا اینکه مترجمش که ناشرش کجاست اینا خیلی توجهی نداره. نمیدونم، کاری هم به نظرم نمیاد، یعنی به نظر نمیرسه که بشه کرد، یعنی سولوشنی نداره. همین الان مثلا کست باکس رو شما باز میکنی دیدی دیگه، پادکست های کتاب صوتی مثلا 400,000 تا هم دنبال کننده داره، کانال های تلگرامی. همیشه این بوده دیگه. اون موقعی که من نوار بودم ما یکی از چالش، حالا اون موقع واقعا چالش بود، کانال تلگرامی بود میاد میخواست ما امروز کتاب منتشر میکنیم فرداش رو تلگرام بود، میدونی. خیلی هم راه و چاه مثلا قانونی هم براش وجود نداشت. حالا الان یه خورده کار نظاممندتر شد. این شکلی. آقا من خیلی لذت بردم. قبلا گفتم آخرین سوالمه، این آخرین سوالمه دیگه، قول میدم. اگه بخوای خودت یک کتاب از کتابای نشر پیشنهاد کنی که فکر کنی که خوبه قدمو بخونم، اون کتاب چیه؟ حالا یکم سخت شد. اگه بخوام کسب و کاریا به افرادی که دغدغه کسب و کار و توسعه کسب و کار دارن توصیه میکنم که مجله هاروارد رو بخونن. واقعا خیلی بهروز. قشنگ دوست داری اون پروژه رو. آره. آخه واقعا اینجوریه که من خودم یکی از جذاب‌ترین بخشای کارم توی نشر نون اینه که همین یه وقتا این مقاله رو مرور میکنم، وقتا ویراستاریشون کنم. واقعا نه حالا همه مقالاتش اینه، ولی خیلی کاربردی و مفیده. ولی به صورت عام و فردی اگه بگم فقط یک کتاب، به نظرم دوباره فکر کن آدم گرانت.
خیلی کتاب درستی، خیلی کتاب درستیه. من اگه بخوام پیشنهاد بدم کتاب شما، تفکر سریع و کند رو پیشنهاد میدم. این وقتی که من کتاب رو خوندم انگار یه ابزاری بهت میده در مواجهه با موقعیت‌های ذهنی مختلف و همه اون نکاتی که در موردش حرف زدیم پشتوانه داشتن، منطق داشتن، اینا هم داره و به نظرم دو تا کتاب خوبی. واقعا فوق‌العاده است. دم شما گرم. نکته‌ای بوده که ازت من می‌پرسیدم و نپرسیدم؟ فکر نمی‌کنم. خیلی خوب. درود بر شما. مرسی مرسی از شما که اومدین و عمر دیدار دوباره. چاکریم.